سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. مهدی حبیبی زاده هستم و توی این قسمت قراره به یکی از مهمترین موضوعاتی که قراره توی این دوره بهش بپردازیم برسیم و اون هم پیدا کردن یک ایده خوب برای ساخت اپلیکیشنه. پس معطلتون نمی کنم، بریم سراغ درس. توی پیدا کردن ایده دو تا موضوعی که قبلا بهش اشاره کردیم خیلی مهمن. اول شناخت نیازه و دوم جامعه هدفه. حتما باید توجه داشته باشیم که اپلیکیشنی که ما میسازیم یک دردی رو دوا کنه، یک نیازی رو حل کنه و توی مرحله دوم باید به این توجه داشته باشیم که این نیاز، این درد، این مشکل رو قراره از چه کسانی حل بکنه، قراره برای چه قشری از جامعه این یک راه حل باشه. پس یکی از شاید ساده ترین راه های پیدا کردن یک ایده خوب برای ساخت اپلیکیشن اینه که به دور اطرافیان خودمون نگاه کنیم و ببینیم اونها چه مشکلاتی دارن. این دفعه خیلی ریزبینی بیشتری داشته باشیم یا اصلا به دور اطراف خودمون نگاه کنیم، مشکلاتی که در طول روز باهاش دست و پنجه نرم میکنیم رو یک بار دیگه مرور کنیم، ببینیم که واقعا مشکل ما در طول روز چه جور مشکلیه و آیا اون رو میتونیم با ساخت یک اپلیکیشن حل بکنیم. یعنی مشکل ما جوری هست که یک اپلیکیشن بتونه نیاز ما رو رفع بکنه. اپلیکیشن های بزرگ که دارن توی کشورمون فعالیت میکنن مثل اسنپ، مثل دیجیکالا و از این دست اپلیکیشن ها همه اومدن دست گذاشتن روی یک نیاز و اون نیازه رو اومدن از یک قشر اختصاصی حل کردن. مثلا اسنپ اومده مشکل پیدا نکردن ماشین و همون مشکلی که آژانس‌های قدیمی داشتن برای مردم حل کرده، مشکل بیکار موندن راننده ها رو برای راننده ها حل کرده و اومده با یه تیر دونشون زده. خودش هم سودآوری خودشو داره. یا مثلا دیجیکالا اومده یک خرده فروشی بزرگ آنلاین رو انداخته، شما توی خونت میشینی پاتو رو پات میندازی و بدون اینکه دردسر بازار رفتن رو داشته باشی، دردسر این داشته باشی که یه وقت فروشنده یه چیزی بهت بندازه، خیلی راحت محصولی که میخوای رو با بقیه محصولا مقایسه میکنی و آنلاین خریدتو انجام میدی. یعنی این دردسر خرید حضوری رو اومده برای تو حل کرده که چقدرم توی کرونا به همون کمک کردین دیجیکالا، با اینکه ما مثلا عادت کرده بودیم به خرید حضوری به بازار رفتن، اما دیگه مردم به دلیل پروتکل‌های بهداشتی و مناسباتی که ایجاد شده بود همه دیگه کم کم عادت کردن به خرید آنلاین. این دوتا محصولی که نام بردم اومدن یک نیازی رو، یک مشکلی رو پیدا کردن و در برابرش، در ازاش براش یک راه حلی دادن که راه حل سودآوری هم بود. شما هم به نظرم باید همچین کاری رو انجام بدید. خیلی نمیخوام بزرگ و عجیب غریب نگاه کنید، ببینید که چه جور مشکلی دور اطرافتون وجود داره که میتونید با یک اپلیکیشن محتوا محور، با یک ابزار خیلی ساده این مشکل رو حل کنید، این درد رو اصطلاحاً دوا کنید. اما توی ادامه درسمون میخوام چند تا از ایده های عمومی که میتونید برای ساخت اپلیکیشن ازش استفاده کنید نام ببرم و امیدوارم که بتونید اینو پرورش بدید و در نهایت خروج خوبی هم ازش داشته باشید. پس از اینجا بعد رو خیلی بیشتر توجه داشته باشید به درس. ایده اول ترفندهای خاص و فکت‌های علمیه. حتما توی کانال ها یا پیج های اینستاگرامی مختلف دیدید که در مورد ترفند هاست یا در مورد فکت ها و دانستنی های علمیه. شما میتونید همین موضوع، هم موضوع ترفند ها یا مثلا فکت ها رو برای یک جامعه هدف خاص دنبال کنید. مثلا ترفندهای خاص برای خانم های خونه دار، یا مثلا دانستنی های علمی ویژه دانش آموزان سوم ابتدایی. هر چقدر به جامعه هدف خودتون رو ریزتر کنید و بگید این موضوع مخصوص فلان قشره، مطمئنا مخاطبتون محدودتر میشه. ولی خب این خودش هم حسن به حساب میاد، هم یه جورایی
عیب به حساب میاد. حسنش اینه که شما مخاطبتون رو تونستید بشناسید و تشخیص بدید از بین مثلا 80 میلیون کاربر ایرانی که وجود داره شما فقط رفتید سراغ خانم‌های خونه‌دار و خب این باعث میشه که بازارتون مشخص باشه. اما عیبش اینه که خب به تناسب همون خیلی از کاربرا رو از دست میدید. ولی مطمئن باشید اینجوری که میاد شما یک قشر خاصی رو هدف میگیرید به نفعتونه و اون قشر خودشون میاد سمتتون اگر معرفی خوبی داشته باشید توی بازار. و همین موضوع در مورد فکت‌های علمی هم وجود داره و میتونید از این ایده استفاده کنید. ایده بعدی آموزشه. حتما نیاز نیست که یک میکروفون بگیرید، یک دوربین بگیرید، بشینید جلوی دوربین و شروع کنید به آموزش دادن یک مبحث. انقدر آموزش داخل اینترنت زیاد شده که شما میتونید یک موضوع خاص رو هدف بگیرید و منابع آموزشی مختلف رو بیاید جمع آوری کنید و همه رو داخل اپلیکیشنتون بذارید. مثلا توی دوران کرونا، یک مثال واقعی میخوام براتون بزنم. توی دوران کرونا به خاطر حجم بالای دانش آموزان و اینکه اپلیکیشن شاد نمیتونست این حجم رو تحمل کنه، همه اومدن رفتن داخل واتساپ. مشکلی که داشت این بود که بعد از مدتی فایل هایی که اونجا بارگذاری شده بود پاک میشدن و خب این صدای خیلی از دانش آموزا رو در آورد. شما میتونید چیکار کنید برای همچین مشکل و همچین نیازی؟ میتونید همه فایل هایی که اینجوری شلخته وجود داره رو داخل یک حالا فضای اشتراک ویدیو، اشتراک فایل ذخیره سازی کنید در قالب یک اپلیکیشن، در قالب یک سایت، در قالب یک کانال خیلی تر و تمیز اینو ارائه بدید و یک جورایی شما دارید یک ارزش اضافه تر، یک خلق ارزشی رو دوباره انجام میدید و خودتون کار خاصی اصطلاحاً انجام ندادید، خودتون آموزش رو درست نکردید ولی در انتقال درست مفاهیم آموزشی شریک بودید و بعد این اپلیکیشن رو بسازید و داخل حالا اپ استورها و یا حالا کانال های ارتباطی که معلمان دارن انتشار بدید. این ایده‌ایه که در مورد آموزش وجود داره و حالا خودتون هم میتونید آموزش تهیه کنید، هم به صورت متنی، هم به صورت تصویری، هم به صورت ویدیویی و از طریق اپلیکیشن ها اینو به دست اونایی که حالا مخاطبتون هستن برسونید. همه چیزهایی که میگم، همه ایده هایی که میگم به شناخت مخاطب، یعنی مخاطب هدف و شناخت نیازه برمیگرده. توی هر ایده از خودتون این سوالو بپرسید که این ایده که من دارم قراره چه نیازی رو حل بکنه و مخاطبم کیه. اینکه بدونید مخاطبتون چه کسانی هستند کمک میکنه که در نهایت خروجی بهتری داشته باشید. ایده بعدی کتاب الکترونیک هست. حتما توی سالهای گذشته با مفهوم کتاب الکترونیک یا ای بوک تا حدودی آشنا شدید. خیلی اپلیکیشن های تاقچه و فیدیبو به عنوان مرجع دانلود کتاب های الکترونیک و کتاب های صوتی دارن رواج پیدا میکنن بین مردم و این نشون دهنده اقبال عمومی نسبت به این موضوع. دیگه کم کم کتاب هم داره از اون حالت کاغذی خودش، نه اینکه بگم خارج میشه، ولی یک نوع دیگه‌ای داره برای خودش پیدا میکنه، یک جلد جدیدی داره برای خودش پیدا میکنه به نام کتاب الکترونیک. شما میتونید کتاب‌هایی که حق نشرشون یا حق تألیفشون اصطلاحاً خصوصی نیست و اجازه اینو دارید که اون کتاب رو نشر بدید، کتاب‌های رایگانی هستن، کتاب‌های رایجی هستن. یه مثال خیلی آموزشی رو بخوام بگم، کتاب‌هایی که در طول دانشگاه یا مدرسه اینا رو به محصلا میدن، میتونید اینا رو مثلا به کتاب الکترونیک کنید و داخل حالا مارکت های اندرویدی بذارید. شما عملا هیچ کار خاصی انجام ندادید، صرفا کتابی که کاغذی بوده یا پی دی اف بوده رو تبدیل به کتاب الکترونیک کردید، تبدیل به یک اپلیکیشن موبایلی کردید و این هم میتونه یه ایده جذاب باشه برای کتاب الکترونیک. و ایده آخری که میخوام باهاتون در میون بذارم اپلیکیشن اختصاصی برای یک کسب و کار. احتمالاً دور و بر خودتون آدم‌هایی دارید که اصطلاحاً کاسبن، یعنی یک مغازه‌ای دارن، یک کسب و کاری دارن که با مشتری در ارتباطن.
بعضی هاشون محصولاتشون جوریه که کاتالوگ درست میکنن. شما میتونید یک کاتالوگ موبایلی براشون طراحی کنید که اپلیکیشن اندرویدی که همه محصولات اون کسب و کار داخل این اپلیکیشن وجود داره و آخر هر مطلب هم یک لینکی وجود داره که اون لینک ها اگر کلیک بکنن هدایت میشن به واتساپ فروشنده یا مثلا هدایت میشن به صفحه تماس که بتونن با اون فروشنده تماس بگیرن و این کاتالوگ آنلاین رو براشون طراحی کنید و بهشون بفروشید. اینم از ایده آخرمون. و برای پایان این دفعه شما بگید که چه ایده هایی توی سرتون دارید. من تا حد امکان کمکتون میکنم که این ایده پخته تری بشه و در نهایت بتونید محصول جذابتری رو تولید کنید.